اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. القارعه، فروکوبنده. ما القارعه، چیست آن فروکوبنده؟ وما ادراک ما القارعه، و تو چه دانی که آن فروکوبنده چیست؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، روزی که مردم مانند پروانه های پراکنده خواهند بود. و تکون الجبال کالعهن المنفوش، و کوه‌ها مانند پشم رنگین حلاجی شده خواهد بود. فاما من ثقلت موازینه، پس اما هر کس که در آن روز کفه میزانش سنگین باشد، فهو فی عیشة راضیه، در یک زندگی خوشنود و پسندیده ای خواهد بود. و اما من خفت موازینه، و اما هر کس که کفه میزانش سبک باشد، فامه هاویه، پس مسکن و پناهگاهش حاویه است. و ما ادراک ما هیه، تو چه دانی که آن حاویه چیست؟ نار حامیه، آتشی سوزان و شعله‌ور است.